Assalamu alaikum viewers, I welcome you to your learning channel. Manni lecture for Microsoft PowerPoint mash murmugum dabare drawing group, format tab, insert shapes, shape styles, WordArt styles, arrange and size. My many PowerPoint azinji ma control A munum basir delete munum azinji mayum bale drawing azinji ek shape ma migrum da inji draw munum ek shape digam migrum इंजी डबल शेप ड्रा कर दो बस जो बात माई मनी अरेंज भले अरेंज क्लिक मनी बस इरमो बैक साइड बुर्दा मेतनी या द फ्रंट बुर्दा मेतनी मायर में खाइम पस पुश बुरम सेंड टू बैक पस पुश तरफ ब्रिंग टू फ्रंट रुइदुरी अमात ब्रिंग फॉरवर्ड रुइदुरी ऑलरेडी ऐसा सेंड बैकवर्ड पस पुश तरफ ब्रिंग फॉरवर्ड पेश रुइवुड बस जो बात ऐसा ग्रुप मोइनार के ऐसा इनाल की मूव मनी Alayda move muşna erşmo grupam kada movementen ilave zo control repress kada az bile keyboard diğer şmo select munen bas एक जाय की मूवमेंट ने अलबत्ता अगर शमो बार बार ब्लेजी कार मुनिन बस शमो ग्रुप करें ताकि बार बार शमो कंट्रोलर प्रेस ना करें एज ब्ले कीबोर्ड बस मारदू शिर सेलेक्ट मुनम ब्ले अरेंज माई अजुबादेर ग्रुप मुने इन आल मुहर जायर मूव करनी बस एक जाय की मूव मुशना Also بعد از ان گروپ شما وابسیر ان گروپ هم میتونین بعد از اینکه کار شما کمپلیت شد نال شما سپریتلی موو میتونین بس ایر شما ری گروپ هم میتونین منی ارینج ماده ری گروپ واپسی گروپ تیار شد منی هوم مای از اینجی واپسی ما ان گروپ منم بس ما داره الاین ایده سنتر میخوایم بس الاین the middle از این شما دیگه settings شر خانده پرفورم میتونین از او بعد از روتیت شما روتیت هم کراو میتونین هر کدام شر پسند کردین بس همون شر بلیش کلیک کنین امو مایا سلیکشن پین است از این شما میتونین نام بدین ناره یا separately select کنین जैसे कि मैं इन्हें सेलेक्ट कर दूँ मीशर सेलेक्ट कर दूँ शमो हाइडम میتونین از اینجا वापसी अन हाइडम हम जिंजे मुशना क्लोज منم از اینجا بعد از اینیر سلکت منم کویک استایلز است از این شما بلیزی استایلز اپلای میتونین بس شیپ فیل است از این شما ایر کلر داده میتونین شیپ فیل پیکچر شما پیکچر که است من ازی فیل میتونین ما یک سرکل میگرم از اینجا سایز شیر کت شیفت پریس کده کلان منم بس شیپ فیل مایم پیکچر از اینجا ما من ازی پیکچر فیل دم البته مایالی آنلاین منم شما آفلاین پیکچرز هم میتونید توم اند جری یعنی پیکچر ما منی از اینسرت منم سلکت منم بس اینسرت بس همی فیل شده شیپ فیل گریڈینٹ شما از اینجا گریڈینٹ هم بلیزی نا اپلای میتونید اگر این ناپسند شما نماد شما میتونید از مرزی خوب بلیزی گریڈینٹ اپلای کنین بس از اینجا گریڈینٹ فیل بگیرین از اینجا کد سکرول داون تاب آین زنجی کلر شیر شما زنجی میتونین خود شما از مرزی خود سلیکت کنین هر کلر شیر شما سپریتلی بلیشی کار میتونین بس زنجی دایرکشن شیر شما گرفته میتونین کلر شیر زنجی پوزیشن چینج میشنه ترانسپیرنسی شیر زنجی شما کم زیاد میتونین برایتنس شیر کم زیاد میتونین علاوه زو دیگه سیتینگز هست شما بلیش کار کنین بس مفهمین کلوز منی بس زو بعد است टेक्सचर شما منیزی टेक्सचर هم فیل میتونین از مرزی خو شیپ آوتلاین شما ایر آوتلاین داده میتونین ریڈ کلر ایزیلی معلوم مشنه افکتس بلیز افکتس هم شما اپلای میتونین ما ایر دیلیت منون بلی دیگهش اپلای منی شیپ افکتس پریسیتس اپلای شد امیتر شما میتونین دیگه افکتس اپلای کنین بلیشی ریفلیکشن شما ایر داده میتونین سلکن ریفلیکشن شما مش نده اینجا کم بال میرون سایش ریزا منم شیفت پریس کده تاکه ایزیلی معلوم شده و سمیتر 3D روتیشنز هسته شما از اینجا سلکت میتونین اگوده نیشر بس بعد از اون مومای دبلی فورمیت اگو شیپ که شما درا منین از او بعد یک نو تیپ ده اینجا اوپن مشنه او هسته فورمیت از اینجا ما بلیزی کلیک منی بس از او بعد از اینجا ما از اینجا شیپ
क्रिएट मेथनी अगर मो ई शेप चेंज करनी है बले एडिट शेप माई चेंज शेप از اینجا مو شیپ رو بگیرین که میخواین شیپ شر چینج کنین دیلیت کده شما میکنه شیپ رو سلکت کنین بس از اینجا ماده اگو شیپ از مرزی شما میتونین انتر سلکت کنین از اینجا ما استار میگیرم سایز زیر ما برابر نم در مید میرم از او بعد شما میتونین پوینتس زیر هم ادیت کنین ادیت پوینتس از مرزی شما ای را میتونین سیت کنین بعد از او است تکست باکس شما تکست باکس در اینجا درا میتونین منش بس گوش لیکا میتونین ایر شما سایز داده میتونین کلان میتونین جگهش چینج میتونین باز مای بله فرمت یک شیب دیگه میگیری بس دیگه شیب رم سلکت منی از این شما ایر میتونین مرج کنین یونین تیار کنین کمباین میتونین فرگمنت میتونین انترسکت میتونین سبترکت میتونین از مرزی خو شما از اینجا بلیشی کار میتونین شیب منی شیب استایل شما از اینجا استایل چینج میتونین شیب فیل است شما کلر داده میتونین از اینجا ما دیلیت منم یک نو شیب میگیرم منی فرمیت مای شیب فیل از اینجا فیل کنین ایرا ریسنتلی ما شما رو گفتم درباره ازی از بعد است WordArt ستایلز تکست فیل از این شما فیلینگ میتونین کلا تکست رو اینجا گوش لیکا کنین اول شما edit text اینجا لیکا کنین تکست فیل از این شما ایرا کلر داده میتونین outline از اینجا داده میتونین از اینجا بلیشی مختلف افکتس اپلای میتونین دیگه افکتس هم است شما بلیش اپلای میتونین از اینجا ما یک دیگه شیپ میگیرم بس از بعد است bring forward send backward ما بس پشت ازی برده میتونم از اینجا هم مشنه bring forward send backward سلیکشن پین از شما از اینجا هم اوپن میتونین بلیش کار میتونین از اینجا ما هایت منم align شما ایر میتونین در سنتر بیارین تمام شیر ما سلیکت منم align middle align center فل دا غول آورده گروپ انگروپ ریگروپ از این شما میتونین روتیت هم کراو میتونین از اینجا بس از این شما سایز شیرم کلان یا ریزه میتونین ای است هایت شی ایش است ویدت شی